بازی همستر که قراره ما رو با کلیک کردن پولدار کنه. ببینید اگه من اقتصاد خوندم بهتون میگم این بازی ها هیچ ارزش ذاتی ندارن، اینا حتی بازی هم نیستن. اما واقعیت پشت پرده اینه که تو دنیای رمزارزها اونی میبره که بیشتر بتونه توجه جلب کنه. دقیقاً کاری که این بازی داره میکنه، همین کاری که با نات کوین کردن، همین چند وقت پیش برداشتن پامپش کردن که بتونن 10 تا دیگه از این پروژه ها بالا بیارن. اگه میبینید این اینفلوئنسرام صبح و شب دارن این بازی رو تبلیغ میکنن، به خاطر اینکه به ازای هر نفری از شما که ثبت نام کنه 5000 سکه گیرشون میاد. یعنی صبح و شب شما دارید زحمت میکشید و وقتتون هدر میره ولی پولش اونا میبرن. برای جمع‌بندی بخوام بگم این بازی‌ها به صورت کلی وقت تلف کردنه. اما اگه شما واقعا فکر میکنید هیچ کار مفید دیگه‌ای نمیتونید انجام بدید، بد نیست، به هر حال یه پولی در میاد، ولی خیلی روش حساب نکنید. وقت شما ارزشمندتر از این حرفاست. این پستم بفرست برای اون دوستت که میخواد با همستر رو کلیک کردن پولدار بشه. مرسی.